دست مریزاد رو این تن، چه زورمند، چه دلیرانه از این خان به سلامت جستی. البته نه این اندازه که تو دست با آسمان بلند کردی و سپاس میگویی. آسمان را رها کن، به زمین بازگرد. بدان که مام طبیعت شومترین کودکان را به سن است و درست آن هنگام که ماه در خانه کژدم است یک به یک آنها را میزاید و در این راه دوزخی به آغوشت میاندازد. هرچند در جاسب خوشحال نخواهد شد، اما امروز سرنوشت با تو یار بود. بیگمان فردا هم. این قصه سر درازی دارد. خانه بعدی کدام است گرگادم؟ سپید یالو، سپید کمر. نر شیریست که برای دیدارش راهی جز گذر از قبیله شیرشکارا نیست. میگذری؟ میگذرم. اسیر این همه حسرت، میان این همه وحشت، همیشه زاجه و زنجیر، همیشه زخمی و دلگیر، در این کهنش تاریک گرفته ایم و گرفتار، میان این همه دیوار. زهر به کامم، منم که غر به جانم، کجاست دست نوازش؟ ناخوش است امشب، ناخوشحال، ناخوش خبر، بی تاب، بی نشان. پروردگارا روشنی ببار بر این تاریکی. چه میبینی دانای راز؟ همای را میبینم در بند، در گودی سیاه چاله نمور، سرد و تاریک، سوت کوه. و به آفرید را که غمین و رنجور است، دستی به دست همای دارد و همزمان دستی در پی رهایی و آسمان. افراشته قد پیشا پیش سپاه ایران زمین، پر جبروت، شکوهمند و گرانمایه، در مسیری چونان بهشت برین که به سوی رویندژ روان است. و اسفندیار ماهش در خانه کژدم، روزش تیره چون شب.
روحش بیقرار و جسم بی تاب و تب. کوتهرایی منتهی به رویندش برگزیده و 7 خان مرگاور، پر فریب و پر خطر، پر فریب و پر خطر، پر فریب و تو ای کردگارا مرا یار باش. جهان بانو پشوتان اسفندیار دو روی سکه خرد و شجاعت. جگرگوشم را نگهدار باش. جهان بانو را آنگونه نشاید که دادار دادگر دودمان دینداران خویش را آنگونه می جنباند که به فرجامی خوش می انجامد. پشوتان اسفندیار بر دهان ارجاسان گراز گرگو لگام می زنند و وی را خفتان دریده خاک کاری می افکنند. دلش را پر از شادی و شور کن، شکست و بلا را از او دور کن. مباد که موج این مویه مادرانه از این منزلگاه برخیزد و بر قلب اسفندیار نشیند. دل قوی دار. مرا روز پیروزیش آرزوست، به چشم همه خاک ایران به اوست. چشم همه خاک ایران به اوست. دل قوی دار و این مویه را به ستایشی دیگرگون کن که بر سرشت جهان پهلوان نشیند و گامهایش راسخ کند. درست آنگونه که آن شب چنین کردی. آن شب که برومند فرزندمان به چشمه آب پاک شد تا جان جلا دهد و تن روی نکند. آتش اندازی در کندر اسفند او، سر دهید شیرین ترین نوای آسمانی به سرود. بر پاسدار دین بهی درود درود. توی پروردگار بخشش و کرم و بزرگی، توی زنده جاوید مهربان، خار کن باشندگان شو چشم و رشکبر. پروانه شو دیوانه شو ایرانه کن افسانه شو. خواهی شبی رویین تن، خود و زره از تن بکن، در بحر قدسی پا بنه، دردانه شو دردانه شو. شکوه من از تو، شروع تو از من، توی جاودان تن، توی کوه آهن، دل ما و چشم تو روشن. مستانه شو فرزانه شو چون جان تویی جانانه شو. چشمهایش را بسته اسفندیار، امان از چشمهایی که
دمی باز و دمی بسته است. اگر بسته است یعنی ابتدای شوم و تاریکی، و اگر باز است باز این درد سر پایان نخواهد داشت. امان از چشمانی که در آن لحظه اساس از سرس هجوم آبها ناگاه میبندی. فراموشش نخواهی کرد این چشمان بسته و باز را هرگز. جویان ایران زمین، دلاور مردان شورآفرین، من از کوتاه‌ترین راه به رویندش میروم پشوتن و چون به آنجا رسم نقشه‌ای میریزم و ندایی میفرستم تا دست یاریم بفشاری برام. دستان تو دستگیر من است اسفندیار. سوگند میخورم چون سایه‌ای در پیت بیایم و به هنگام در رکابت باشم. این جانورکفان پیمان وفاداری به خون نوشتند. بیگمان در روز مژده داده شده زمین و زمان را پیش چشمان ارجاسپشا به هم میدوزند. بختنگ است برادر. رویین تن ایران زمین نیک فرجام باد. بدرود. چه باید بگویم به اسفندیار، چو باز آید از هفت خان رستگار، برایت ز دست من این کار سخت، رود گر چنین از کفم تاج و تخت، چگونه پس از این در این کارزار بمانم به پیمان خود استوار، به سر آیدم سرگذشته پدر، نشیند
شکار بیگانه ایست. مرد میبینم، مردانگی نه. با کدامین سودا به سر و زهر در دل، گستاخانه آیین تأدیب این ما چه سگ را گسستی؟ کیستی؟ مسافری هستم ره سپار رویندش تا خواهرانم از بند ارجاس برهانم از وقت بد. مسیرم کوتاه، مسیریست که از میان سرزمین تو میگذرم. جوانمرد، برادرم، کمی درنگ کن و قصه پردردم را بشنو. مرا درنگ نشاید که پاره های تنم چشم به راهند و چشم به راه منم. 7 روز، 7 هفته، 7 تن از این نرین شیر پوشان بدسگال برهنه و آخته در گذار هر ساعت در من می آمیختند و من 70 بار می مردم و زنده می شدم. تو که آیین جوانمردی می دانی جانم را بخر، ورنه دور شو بگذار در این شعله های خشم گداخته شوم. شنیده بودم مردان این قبیله شکارچی شیرند، اما اینک شکاری که به چشم میبینم زنیست نزار آویخته میان زمین و آسمان. زبانت تیز است، آن هم در قلمرو منو در برابر این سینه ستبران. یا دست از جان جستی، یا روم این تنی، یا دیوان مردی بی نام و نسب. من اسفندیارم، دست از جان شسته و رو این تن، فرزند گشتاسپ شاه ایران زمین. پس شاهزاده‌ای. شنیده بودم شاهزادگان دستی به جام باده دارند و دستی به زلف یار. رسم جوان مردی پاسدار و این زن را رها کن مرد. این زن مردی از مردان این قبیله را از دم تیغ گذرانده. پس ستاندن جانش در برابر جانی که ستانده است همتای جوانمردی. برای آخرین بار از تو میخواهم این زن را رها کن مرد. شاهزاده پهلوان، من عاشق بدبستانم. اهل معامله باشی جان زن را به تو میبخشم. به هر بهایی بگذاری خواهم خرید. گزاف است پشت این دروازه، نره شیریست سپید یال، سپید کمر نشسته به کمین هر جنبنده ای، چون تیری رها شده از کمانی کشیده. میدانم. میدانی؟ میدانم. پس به جنگ شیر برو، اما بی سپر و شمشیر و گرز گران. پنجه در پنجش بیفکن. رخ به رخش بگذار. اگر به زور همین بازوان زمینش زدی و نابودش کردی، یال و بال سپیدش را دستچین کن و برایم بیاور و جان زن را بخر. میآوری؟ میخری؟ بگذار و بگذر جوانمرد، از زندان مادر زاده نشده مردی که با دستان خالی آن اهریمن سپید را بر خاک افکند.
به تیری سنشان زدی، پوزه شیر سپید را به خاک سیاه مالیدی و از خان دوم هم گذشتی، آیین جوانمردی و پهلوانی را هم زنده کردی و جانان رو سیاه جام را هم خریدی. اما هنوز فرسنگ ها فرسنگ را تا رویندژ مانده است و خانه‌های دیگر که جملگی مخوفند و دهشتناک. بدان که کوچکترین سستی تو دو شهدخت ایران زمین را کنیزکان همیشگی ارجاسپ شاه تورانی خواهد کرد و من بی تاج و تخت میمانم. کیست که ندانم ارجاسپ شاه در برابر کنیزکان زیبا همیشه دست و دلش لرزیده. پیش از آن که این نگاره شوم در پندار ارجاس نشیند، کاسه سرش را به کوبشی سهمگین متلاشی خواهم ساخت. مرا این گونه تنها رها نکن اسفندیار. تو مرا از مرگی نجات دادی که به مرگی دیگر بمیرم. خوشا به نام و مرامت پهلوان. آن ایران زمین که آوازه پاک دامنی مردمانش زبان زده همگان بود اینجا نی؟ زخم مرده اسفندیار چه سرپنجه پولادینی داشتان شیر خون تازه تراوش میکنم. خون؟ یاوه میبافی مرد؟ من روین تنم. بازوی راست پهلویت شانه هایت اسفندیار ببین گردنت تو این زخم ها را به جان نخریدی که جان مرا بخری. لااقل بگذار نوشدارو بر آنم گذارم مرد. بگذار خیال کنم این گونه مهرت را جبران کرد. وقتنگت زن هم مسیری تو برای رسیدن به رویندژ باید از این دشت گذر کنی و این زن برای رسیدن به تیر و تبار چشم انتظارش. تو که میدانی در میانه این صحرای زنده کش تنهایان را به کشتارگاه میبرند. مهرت بر من تمام کن، یاری ده تا به سلامت از این خاک گذر کنم و تن زخمی و رنجورت را تیمار کنم. راه دوری نمی رود اگر دمی منزل بی رونق ما دهبندان به گامهای شاهزاده‌ای خرم شود، جامی بنوشد، نفسی تازه کند، جانی بگیرد و راهی شود. چشمهایت را از آسمان بگیر و
به این بهشت زمینی بدوز و لبهایت را لب به لب جا میگذار تا تشنگیت را فرو بنشاند و خستگیت را پایان دهد و گوشهایت را به افسون صدای این ساز بسپار تا دمی آسوده از بانگ چکاچک شمشیرها بیاساید. حال که افتخار میزبانیت را بر ما بخشیدی، بهره دیدار این پری رویان را از چشمانت نگیر. میبینی که چطور با حرم نفسهاشان یخ انجمن را میکنن؟ برخیز و جامه سبک کن، بند آن زره غبارآلود را باز کن، گرز و سپر و شمشیر را زمین گذار. به چشم داخل شو و سر و تن را به آب بسپار. سخن نمیگویی؟ اما بدان که من آخر می شکنم اسفندیار، می شکنم. من استاد شکستن سکوت‌های سنگین مردانم. سکوتت را می شکنم و در پیش به بند می کشم بند دلت را که من به بند بازی نامدار جهانم. نگاهم کن اسفندیار، نگاهم کن. نگاهم نمی کنی؟ اصلا شاید آن دم که خونت به جوش افتاد و رگ ناموس پرستیت برآمد، سودای شکار من به سرت بود، گمان به چنگ آوردن این تن، دلیل نبرد تن تنت با آن دیو سپید کمر. شیر گرسنه شکار را به نیش می کشد. تو نیز چنین کن اسفندیار که حنایت بیرنگ است و حیایت برساخته و دروغین. نگاهم کن اسفندیار، کلامی بگو. نگاهم کن، گفتم دهم را باز کن، آن دهم که دهانی کوه است، کوه آتش نشان. بلندای هفت آسمان، به دور از تو هر زخم چشم بدان، شکوه از تو ای کوه صبر و سکوت که پرواز میسازی از هر سکوت. کهن پیر جاوید برنا وطن، بزرگ آفرین بوم زیبا وطن. تو را ای کهن بوم و بر دوست دارم، تو را دوست دارم اگر دوست دارم. تو ایران زنده یک تن گرانمایه کهن خاکسار، تن از تشنه دشمنان چاک چاک. هنربار اندیشه ات روشنی، دلت زخمی از کینه و دشمنی. بگویید این جمله در گوش ما، تو ایران نباشد تن من مهار. از این بوم و بر زنده یک تن